فیلم های غیر اخلاقی، فیلم های سکس، لوچ، برهنه، فیلم های شش به گفته مردم، همین چیزا براتون تاوان داره یا نه مردم؟ بچه همگی آماده است؟ کامل عمران، شکیب عمر، بسم الله. آماده هستین؟ یالا. از جای دل من دکتر قیس نیکزاد هستم، متخصص امراض داخلی عمومی و جنسی. با سلسله سگمنت ها و دروس طبی خود اینجا ما آمدیم تا بحث بکنم در مورد از اینکه اعتیاد داشتن به خودارضایی یا متکرر خودارضایی کردن یا معتاد بودن به جرق زدن و اعتیاد داشتن به تماشای فیلم های غیر اخلاقی بالای نوز شما، بالای انزال شما، بالای اجراعات جنسیتان و بالای شوق و لذتتان اثرات مثبت داره یا منفی؟ آیا خودارضایی متکرر و تماشای فیلم های اخلاقی به شما مضر هست؟ فیلم های غیر اخلاقی، فیلم های اخلاقی بله تماشایش مفیده. You got my word. نمبر گرفتی اینجا آقا، اصلاح کردم اینجا، خیزت بچه مؤدب. فیلم های غیر اخلاقی، فیلم های سکس، لوچ، برهنه، فیلم های شش به گفته مردم، همین چیزا براتون تاوان داره یا نه مردم؟ خودتان میفهمه که تاوان داره. هنوزم به در جیبی اینترنت دمی چیزای مزخرف و مبتذل مصرف کرده میرین. خیال انداختین و بده خیال انداختین. خب عزیزا گوش کن، حالا از نگاه نیوروساینس میره تشریح میکنم. از نگاه نیوروساینس خب کامل فکر میکنیم تو را مثال نمیتونم که آزرده نشی، تو را نمیتونم. فکر میکنم لایت، این لایت هست. این لایت اعتیاد کرده که با خود خلاص کنه. این لایت اعتیاد کرده که فیلم برهنه ببینه و با دیدن فیلم برهنه این لایت ما که یک اکس از یک نفر هسته معتاد شده. وقتی که این فیلم برهنه یا فیلم شش به اصطلاح یا فیلم سکس را میبینه، این در حقیقت مغزش با تنبیهات سوپرانورمال ادپت میشه. چی مانا؟ وقتی که تو یک فیلم سکس را میبینی، وضعیت هایی که در اوجا میباشه، با پوزیشن هایی کجا مجامعت صورت میگیره، گرافیک های کجا کار میشه، سیستم هایی را که به طور مثال اوجا مرد و زن پیش میگیره، یک طوفان غیر نرمال و بمباردمان غیر نرمال نیوروترانسمیتری را در مغز تو حاکم میسازه. یعنی یک تنبیه فوق نرمال است. یکی هست که یک چندوکه که بیادر بزرگوار عادی میکنیش، نازدانه است. هر وقت یک چندوک کندیشه میفهمه که چی گپه. یکی هست میدیم بازویش یک رفیقته عادت بتکتش دام یک مشتی جشده دیگر است که لکگک بتی سنت خنده میکنه میگه لوده مکم میزدی. چرا؟ وجود از او به مو تنبیه محکم عادت کرده. وقتی که این لایت که من مثال دادم، این فیلم سکس دید خود به خودارضایی عادت کرد، در حقیقت مغز خود با یک تنبیه فوق نرمال عادت داده. خب بر از اینمی آدمی که اعتیاد به فیلم سکس داره و به اینمی آدمی که مثلا 24 ساعت خودارضایی میکنه، در روز 3-4 دفعه خودارضایی میکنه، در بین موتری خودارضایی میکنه، در بین بیادر عمامی خودارضایی میکنه، در کلاس درسی خودارضایی میکنه و خودارضایی به یک عادت تبدیل شده بدون از اینکه از او لذت ببره، بر از این میگیرن زن. این مغز از این قسم اجست شده و عیار شده که لذت از خود میبره، از خود با خود لذت میبره، از فیلم سکس لذت میبره، از فیلم غیر اخلاقی لذت میبره و شریک جنسی ازی اگر کدام آدم شارکی و بیادر قندم بود خوب یک مقدار مثلا رمز و راز داشتن مباشرت را به طور مثال شاید چیزی بدانه، ولی یک دختر مثلا همو که میگن دختر قریه به شهر آمده هست، صحیح؟ برای از بیادر بزرگوار از یک کدام دختره که گرفتن، خوب بیادر محترم نمیفهمه که داشتن مباشرت یعنی چی. داشتن مباشرت یعنی چی؟ و این بچه ظالم اوجه فیلمای بیادر بزرگوار امریکایی را که دیده، او تنبیهات اوجه را این متوقع از او دختر کو داره. این همیجاست که از رابطه جنسی که زن خود لذت نمیبره، این همیجاست که نوز نمیشه پیش ایجاد، این همیجاست که به طور مثال دیرینزالی پیش ایجاد میشه و وقتی که یک دفعه اجرایش خراب بود در مغز سیکل میوبی ایجاد میشه. سیکل به ما توضیح داده میتونی کامل چی بود؟ یک، داشتن تشویش در مورد به طور مثال اجراعات استرس زیاد کرد. استرس سبب شد در مورد از بیاندیشه. وقتی که اندیشید منفی است. منفی وقتی که فکر کردی رفتارت منفی است. رفتار منفی پس ترس تشدید کرده میره.
دمیج کاستا فاصله ایجاد میشه. دختر قریه پس به مکو میره و این بچه گنگس رجوع میکنه به یوتیوب و فیلم های غیر اخلاقی. رابطه خود چه دار ساخت؟ میمونه قضیه لذت. تو در حقیقت وقتی که معتاد به فیلم غیر اخلاقی بودی و فیلم های بهتر امثال برهنه را تماشا کردی و در صورتی که مثلا تو اعتیاد به خودارضایی داشتی، در حقیقت یک دیستیبیلیتی یا عدم ثبات هورمونی، خصوصا هورمون جنسی را در بدنت ایجاد میکنی. تستوسترونت کم است، به همین خاطر میل نداری. بنابراین اگر میخوای که از رابطه با شریک جنسیت لذت ببری، اگر میخوای که با تنبیهات نرمال تحریک شوی، اگر میخوای که رابطت تحکیم داشته باشه، اگر میخوای که دیرینزالی نداشته باشی، اختلال نعوذ در آینده تجربه نکنی، اضطراب جنسی با همسرت در آینده نداشته باشی و اگر میخوای که شوق جنسیت کم باشه، از فیلم های غیر اخلاقی و از خودرضایی متکرر خود فاصله بدی. میدانیم اعتیاد به فیلم های غیر اخلاقی کار مشکل هست ولی مغز را تخریب میکنه و ما تیوری داریم control your brain or it will control you. مغزت را کنترل کن ورنه مغز تو را کنترل میکنه. وای به حال کسی که توسط مغز کنترل شد. تا در بعد الله حافظ.